اینها دعا را نمیفهمن چیه، لذا خیال میکنن که حالا ما خب قرآن را میگیریم دعا را رها میکنیم. اینا نمیفهمن که دعا اصلا چی هست، مضامین ادعیه را نرفتن ببینن که چی هست، با مردم چی میگه، چه میخواد بکنن. اگر نبود در ادعیه الا دعای مناجات شعبانیه کافی بود برای اینکه امامان ما امامان به حق اونهایی که این دعا را انشا کردند و تعقیب کردند. تمام مسائلی که عرفا در طول کتاب‌های طولانی خودشان میگن در چند کلمه مناجات شعبانیه هست. بلکه عرفای اسلام از همین ادعیه و از همین دعاهایی که در اسلام وارد شده است از اینا استفاده کردند